یه چند وقتی تو ذهنم بود این ویدیو رو درست کنم و الان که خواستم رکورد کنم بیخیال شدم و حتی به اون لول نرسید که بگم چون بیخیال شدم پس باید انجام بدم. اصلا فکر ولش کن، اومد چیز نیست. بعد خیلی یهویی داشتم به یه سری تایتل و موضوع فکر می‌کردم، به ذهنم رسید این که من خودم و مخاطب رو گول زدم، یا مثلا من خودم و شما رو گول زدم و بابتش هیچ حسی هم ندارم. بعد نمیدونم چرا به نظرم بامزه اومد که مثلا تهش هم بنویسی و بابتش هیچ حسی هم ندارم. من اینطوری بودم که الان اوکی وقت رکورد کردنه. حالا اصلا قضیه چیه؟ قضیه اینه که 2 سال اولی که من یوتیوب رو شروع کردم خب خیلی چیزای مختلفی امتحان کردم، ولی خارج از اون امتحان کردن یک چیزی کلا اصلا باور من بود که آقا شما باید فل بداهه گوی خیلی خوبی باشی. مثلا بداهه گویید باید تا ته 100 هم نه 130. مخصوصا که یکی از تفریحام کلا از موقعی که یادم میاد استندآپ کمدی بود و مثلا بچه‌تر هم بودم، انگلیسیم خوب نبود، استندآپ کمدی خارجی با زیرنویس میدیدم و خیلی لذت می‌بردم. و من دقیقا اینطوری بودم که اوکی من باید مثلا همینو باید باشم، یا باید مثلا فل بداهه چیزی رو بگم یا اون ارزش رو نداره. این بداهه گویی توی ویدیو من بود و جایی به نظر کنار گذاشتم که میمدم مثلا ویدیو بلو پریود و یه سری چیزا دیگه رو درست میکردم و اینطور بودم اصلا نمیتونم در بیارم. اوکی مثلا اون ویدیو 40 دقیقه بود، الانم ممکنه یه ویدیو 40 دقیقه‌ای بدم، ولی به نظرم از نظر محتوایی تو یک ویدیو 40 دقیقه الان شاید اندازه 2 ساعت جا بدم تا 40 دقیقه اون موقع. به خاطر اینکه خیلی مثلا اوت اف تاچ بودم، بیشتر جامپ میزدم، اون ذهنم میپرید این ور اونور نمیتونستم پیدا کنم. مثلا همین الان یه لحظه وای میسم اینجوریام که صحبتی که میخوام بکنم کدوم سمت قراره بره، میخوام چیکارش کنم، میخوام چیکارش نکنم. دیدم که محتوامو داره خراب میکنه. یه نمونهش هم حتی اتکان تایتان بود. اتکان تایتان شروع این قضیه بود. من اتکان تایتان نشستم به صحبت کردن، فل بداهه همینطوری صحبت شد 2 ساعت. اون 2 ساعت رو دیدم 2 ساعت ویدیو. یعنی خودم اون موقع مثلا اینجوری نبود که الان 2 ساعت ویدیو در بیاد مشکلی ندارم میذارم اینجوری که 2 ساعت تایم نیازشه، نه الکی اضافه است نه کم. ولی اون موقع به نظرم خیلی زیاد بود، خیلی اصلا عجیب و غریب فاجعه بود. حرف تکراری هم خیلی زده بودم متوجه نمیشدم و خیلی هم بد کات زدم، چون دیدم هر جور کات بزنم میخوام از شر ویدیو خلاص شم. برای اینکه صرفا ویدیو رو گذاشته باشم همینجوری الکی کات زدم گذاشتم یوتیوب و خیلی گرفت. و خب میام توی اون 2 سال اول چیزهای مختلف امتحان میکردم و موفقیت چیزها ممکن بود باعث بشه که من مسیر بدم مثلا به چنل. اینطوری بودم که آقا این فل بداهه بودن رو من باید بذارم کنار. و یک سری نمیخوام مثلا خودم با امینه مقایسه کنم، ولی اگر اون رو مثلا داستانشو شنیده باشید بدونید قضیهش چیه یا توی اون اسکیل متوجه بشید و این درگیری که آرتیست ها یه سری جا دارن سر این قضیه، حس من رو هم بهتر متوجه میشید. نه اینکه من اونو میبینم مثلا اینجا هم لیترالی می و من امینم یا یه سری آرتیست های دیگه. ولی خب مثلا یه درگیری که امینم داشت و مثلا میگفت این بود که آقا من موقعی که به موفقیت رسیدم توسط کاراکتر اسلیم شیدی، صبح تا شب داشتم خودم رو به کشتن میدادم و اصلا اجازه نفس کشیدن به خودم نمیدادم. تا به اینکه به خودم بیام اجازه نفس کشیدن به خودم بدم اینجوریم که خیلی کار میدادم و این همین اون. حالا توی نمیخوام بگم تو اون فاز آرتیست بودن و میگم مثلا تو اون اسکیلی که امینم توش قرار داشته و اینا، ولی منم به شکل خودم مثلا درگیر این قضیه بودم که این فرصت نفس نکشیدنه اتفاقا خودتون بارها دیدید و بهتون ثابت شده که آقا این چرا به هر چیز ساده فکر نکرده، چون فقط پشت سر هم دارم درست میکنم، پشت سر هم دارم کانتنت درست میکنم، مصرف میکنم حتی، و اون فاصله ها رو نمیدم. یعنی شاید اصلا مثال امینم نباید میزدم، چون مثالی که از ذهنم میاد فقط هم کمک میگیرم که منظورم برسونم، مثلا مهم نیستش که خودم با کسی مقایسه کنم. دیدید مثلا صبح تا شب وقتی درگیر چیزای دیگه هستید، اون 1-2 ساعتی که میخواید اجازه بدید به خودتون استارت کنید بخوابید، تازه برین استورم میشید و ذهنتون میره سمت 1000 تا چیز و به اونا فکر میکنه. خب اون فرصتیه که به خودتون دادید و از این سه چیزا دور شدید و ذهنتون داره درگیر یه سری چیزا میشه دیگه. من این فرصت رو خیلی به شکل‌های مختلفی کم دادم به خودم و حتی اگه هیچ کاری هم نکردم باز ذهنم درگیر یه چیزی بوده و فرصتی نداشتم که به یه سری چیزای خیلی ساده فکر کنم که چجوری اصلا بهش فکر نکردم یا دستم در رفته. و این میشه اون قضیه، اینکه چطور خودم و شما رو گول زدم.
و اونم به نظر مثلا اون چیزی که من بهش توجه کردم چیزی نیست جز این که توی 3 سال اخیر من هنوز ویدیوام فیلم هست، اصلا متنی در کار نیست. یعنی یه بار به پروسه رکورد خودم توجه کردم و اینطوری بودم که بیت این هنوز فیلم هست. مثلا میگم همین الان اتفاقا چند ماه دارم این حرکت رو میزنم برای اینکه مطمئن بشم نسبت به چیزی که دارم میگم. الان بهتون میگم از چه تاریخی این چنل رو زدم که مطمئن باشید سر این قضیه. مثلا این وقته رو گذاشتم و حتی متن میتونم بیارم و مثلا بگم اوکی از 30 سپتامبر 2024 من یه چنلی زدم به اسم متن‌های رکورد شده، یعنی الان 7 ماه تقریبا روش گذشته. بعد از این 7 ماه چک کردم دیدم کدوم متنا رو من نشستم اون موقعی که می‌نویسم دوباره ادیت کنم، باهاشون مثل چرک نویس برخورد کنم، بهشون مثل یه دفترچه ایده و مثلا برخورد کنم که از توی اون بولت پوینت ها و همه این چیزا یک متن دیگه ای در آوردم که یک ساختاری داره، یه هدفی رو بهتر به دست میاره. از 10 تا ویدیو یهو میبینید یک ویدیو این کارو باش میکنم و من اینطوری بودم شت. یعنی مثلا از 7 ماه پیش که این ریلیزیشن رو داشتم، اویر شدم، از کلولس بودن خودم در اومدم تا به الان مثلا داشتم بررسی میکردم، خب تو این بازه 7 ماه من کم ویدیو ندادم، ویدیو مختلفی که ساده بوده، معرفی بوده. همین الان ناکوی چیز میز هست، از فانتزی به واقعیت متافوری فانتازیا هست، همه ویدیو مربوط به آرکینه، تاپ 5 میخواد باشه، چیز میز نمیدونم گفتم یا نگفتم، هر چی میخواد باشه در رابطه با مانگای ساکاموتو دیز باشه، هیتر شو باشه، سوال و جواب باشه، بهترین 44 باشه. من اصلا متنی ننوشتم، صرفا خیلی هنرمندانه اون متن رو تبدیل به یک خط قرمز کردم و یک مسیر ذهنی. یعنی چی؟ یعنی این که یک خط قرمزی باشه برای این که آقا جامپ نزن تا اونجا که میشه هم متن فاصله نگیر، خارج از این متن اصلا هیچی اضافه نکن اتفاقا. و ذهنم عادت داده بودم به این قضیه و یه مسیری که پیدا کنم اگر خواستم بازم فل بداهه برم جلو یا متن دیگه بنویسم نگاه کنم که اون موقع که مثلا فل بداهه اینا رو داشتم می‌نوشتم پشت سر هم هر چی تو ذهنم اومده نوشتم، ببینم چطوری اینا رو میتونم ساختار بندی کنم، بهتر جمله بندی کنم، تشبیه کنم. الان مثلا اینجا متن زمستون هست، اگر دهن من میشنوید فرست اسلم دانک میتونه تجربه شروع خوبی باشه که سراغ انیمه قدیمی و مانگاش هم برید، ولی از طرفی ممکن خراب هم بکنه. نمیدونم لحنش چجوریه و همین اتفاقا نکته خوبیه. من فرض کنید همین الان دارم صحبت میکنم، خب من مثلا قبلا اینطوری بود، اون اوایلش که هم متن نوشتن عادت نگرفتم، وایس میگرفتم و اون وایس این اجازه رو بهم میداد که حتی مثلا متوجه بشم لحنم چی یا چطوری یک سری کلماتو ادا کردم تو اون لحظه. حالا چقدرم که مثلا من فن بیانم خوبه و لحنم خوبه، مثلا چقدر یه سری چیزام خوبه، شکل صحبتم خوبه که تازه بخوام دقیقاً همونو در بیارم، ولی با اینکه خوب نیست، دقیقاً حرفم همینه، نکتهش همینه. خب با اینکه خوب نیست بدون تغییر هر چیزی که تو ذهنم میمده رو با اون لحنی که تو ذهنم اصلا اینجوری بوده. پس مثلا همین الان میخوام متن بنویسم در رابطه با مانگای ویچت. آره به نظر من مانگای ویچت اصلا شعری که توش میگه و اون نقشی که قلم میزنه بر کاغذ جادویی بر قلب و چشمای من با تمام نمادگراییاش و این چرت پرتاش. خب همین لحنی که الان گفتم و اینو بنویسم دوباره روش بخونم اینجوری هم که اینم تو متنم مخصوصا که اصلا ویراستاری من فاجعه ویرگول اصلا نیست، وجود نداره، علامت تعجب، علامت سوال این اصلا وجود نداره، نقطه وجود نداره، نقطه رو فقط تهش میزن و این چیزی بود که مثلا خواستم بهش اشاره کنم که چطوری خودم داشتم گول میزدم یا شاید حتی شما رو، هر چند که مثلا خب یه دلیلی که زدم به سرم این ویدیو درست نکنم این بود که نمی‌دونستم هم مسیر متن رو چجوری برم جلو، همین که من واقعا مخاطب گول نزدم و برای اینکه مطمئن بشم رفتم ویدیوهای
آپدیت 2024 2023 با یه سری آپدیت چنل و یه سری جاهایی که میدونستم مثلا ویدیو برفرض ویدیو آرکینه، ولی میدونستم تهش 5 دقیقه صحبت راجع به چی کردم، با ویدیوهای فصلی که همیشه میشستم 10 دقیقه توضیح راجع به چرت و پرت و چیزای مختلف میدادم، اونا رو دیدم که همون موقع هم بارها اشاره کردم که مثلا من این متنا رو می‌نویسم فعلا مثلا اوایلش اینطوری بوده. خب من هنوز متن نمی‌نویسم، اصلا نمیتونم خودم عادت بدم، خیلی حس بدی میده، حس فیکی میده، خیلی بولت پوینت دارم می‌نویسم، بولت پوینت می‌نویسم، هنوز فعلا هست. بعد مثلا یه ذره رفتم جلو، بعد به شما مخاطبم گفتم تو ویدیو، الان اون کسی که مثلا همه ویدیو رو دیدن توجه کردن الان میتونن بگن که آره واقعا همین اتفاق افتاده. مثلا یه ذره رفتم جلوتر، اینطوری بودم که آره من الان یه ذره از بولت پوینت دارم بیشتر میرم جلو، راجع به یه سری چیزا چند خط می‌نویسم که حتما میخوام اشاره کنم، بقیه چیزا رو فعلا بدون میگم. و یه ذره رفتم جلو، اینطوری بودم که نه این حس فیکی میده، نمیخوام انجام بدم، همون بولت پوینت بس. و یه ذره رفتم جلو، یه جا گفتم که آره من همون چیزایی که در لحظه ذهنم میاد، مثلا اگه در نظر بگیرم آقا من توی کافه نشستم، همین الان توی کافه نشستم و من و شما داریم صحبت میکنیم، همون شکلی که صحبت میکنم رو دقیقاً مینویسم و تغییرش نمیدم و همون رو دقیقاً میخونم که اون لحن رو داشته باشه، کتابی نشه. یعنی مثلا توی یه بازه زمانی درگیر کتابی شدن متن شده بودم که اوکی اینجا خیلی داره کتابی میشه، اینجا خیلی دارم وارد ادبیات میشم، دارم از یه کلمه استفاده میکنم که مثلا 3 خط رو خودش جا بده که من اون 3 خط رو توضیح ندم، ولی باعث میشه یه سری کلمات کنار هم دارن چیده میشن که اون چیزا رو انگار بیشتر رمزآلود و پیچیده دارن میکنن، در حالی که خود اون چیز شرح یک چیز دیگه است. و سوال من چرا پس باید انقدر پیچیده بشه، یا نتیجه اون منجر به این بشه که کامنت من بگیرم تو خودت هم نمیفهمی داری چی کار میکنی، فقط یه سری کلمات چرت و پرت داری میچسبونی به هم، و من اینطور بشم چی داری میزنی، کاملا هم میفهمم دارم چیکار میکنم. آره هنوزم اون ویدیو رو نگاه کنم خودم میفهمم چی دارم میگم و دارم چی کار میکنم و واقعا از اون کلمات اون موقع استفاده میکردم و اینطوری نبوده که مثلا این کلمه کلاس داره استفاده کنم، اینطوری بودم که نه این کلمه رو استفاده کنم که دیگه سخت توضیح ندم یا هر چی، ولی همه چیز خیلی پیچیده‌تر، به هم ریخته‌تر، خرابتر، غیر قابل لمس‌تر و به صورت خلاصه از اون حالت دسترس پذیر در می آورد. و دیدم اینطوری دارم خودم گول میزنم. آب بخورید بچه‌ها، آب بخورید. و دیدم که آره آقا من اصلا بازم متن فی‌البداهه هست هر جوری نگاه می‌کنم، آره کمک میکنه ها. من بعد از ضبط این ویدیو که همین الان فی‌البداهه هست و همینجوری دارم رو هوا صحبت میکنم، هیچ متنی جلوم نیست و تنها چیزی که جلوم دارم نگاه میکنم چنل یوتیوبمه، آخمدم بازم متن مینویسم تو همون سبک احتمالاً هنوز هم، ولی مثلا میدونی صرفا پیدا کردن این آگاهی به این قضیه و یه قدم برداشتن عقب و دوباره توجه کردن به همون کاری که دارم میکنم که او ویت من همچین متن هم نمی‌نویسم، برای همینه که خب اترجاع چیزه و انجام دادن اون خطاها اگه بگیم مثلا خطا، اگه بگیم اشتباه، اگه بگیم باگی داره، حداقل انجام دادنشون با یک خودآگاهی، فهمیدن اینکه اوکی فلانجا خطاست و میفهمم ولی باز دارم انجام میدم چون راحت تری یا هرچی. آره من بازم متن خواهم نوشت مثلا، چون مثلا اینطوری نیستش که واقعا بیام متن بنویسم، تو ذهنم شروع می‌کنم به ویدیو رکورد کردن، حس می‌کنم استارت رکوردینگ رو زدم، خب سلام چطورید بچه‌ها، می‌خوام راجع به مثلا فلان صحبت کنم و این بعد اذیتم میکنه ها. یعنی به یه جاهایی میرسه که چون حس نمی‌کنم که آقا متن میتونی فاصله بدی، میتونی بیای بقیه‌شو بعداً بنویسی، میتونی دوباره از روش چک کنی، بنویس چند تا چیز مختلف بنویس، بعد دیگه از روی اینا دوباره یه متن دیگه در بیار. باعث میشد که فرض کنیم مثلا من 2-3 ساعت میشستم روی متن برفرض الینازولیشن در حال تصور و تخیل اوتیسمی این که چطور دارم رکورد میکنم، چطور ممکنه ادیت کنم، چه فوتیجی رو کجا بذارم، چیکار کنم چیکار نکنم، سردرد میگرفتم، مثلا سردرد میگرفتم میشدم بگیرم بخوابم یا اصلا هیچ کاری نمیتونستم بکنم، انقدر انرژی ازم کم میشد که انگار مثلا یه کتاب نوشتم. چیکار کردی داداش؟ 4 تا فکر کردی که چی به ذهنت برسه اونا رو پشت سر هم قرار بدی دیگه، ولی چون یه سری فشارها، یه سری چیزای ریزی که مثلا تو ذهنم حالا نمیگم همشون بهشون توجه میکردم که چی تو متن باشه چی نباشه، باعث این اذیت ها میشد. و آره به نظرم موضوع جالبی اومد، اونقدر چیز عجیب و غریبی ندارم راجعش صحبت کنم، صرفا بامزه است. یه کاری داری میکنی، یه کار خطایی داری میکنی، فکر میکنی امینه که خیلی خب آره امینه
یه اشتباهی میکرده، منم دقیقا دارم همون اشتباه میکنم، قطعا که به همون موفقیتم میرسم. این بامزگی این قضیه که و حماقتش که یه فرصت نفس کشیدن به خودت نمیدی و چون صرفا یه چیزی به نظر داره جواب میده، اون چیز رو ممکنه توی یک بازه زمانی طولانی ادامه بدی. مثلا ممکنه 2 سال 3 سال ادامه بدی صرفا به خاطر اینکه میتونی انجامش بدی، ولی رفلکت نکردی روش، یه قدم عقب برنگشتی که نگاه کنی ببینی اوکی من همین کارو میتونم انجام بدم ولی شکل دیگه ای، حتی راحت تر میشه کارم، حتی راحت تر میشه کارم، نه اینکه سخت تر میشه چون باید من روی این چرت نویس دوباره متن بنویسم و اصلا متن نوشتن کاری ندارم. من الان مثلا این حرفا دارم میزنم تو ذهنم به چیزا دارم فکر میکنم. مثلا اینو اگه آپدیت چنل رو دنبال کرده باشی راجعش صحبت کردم اتفاقا، که من یه سری ویدیو رو درست میکردم و چون صرفاً میتونستم درست کنم، این درگیری هم دقیقاً با ویدیو آشغال ترین ها داشتم، ویدیو فصلی و سالیانه ای که احتمالاً دیدید تا الان، درگیری با اونا داشتم که آقا مثلا من بذارم 3 ماه تموم شد بعد تو 3 ماه ذهنمو یهو خالی کنم رو متن، بعد مثلا میگم اصلا یادم نمیاد فلان، من اینجوری بودم خب از اول بنویسم یه مشکل داره، اصلا چون رفلکت نکرده بودم رو خودم و صرفا میتونستم انجام بدم. شما فرض کن 3 ماه خودم مثلا اذیت میکردم، بعد 3 ماه میمدم تازه به اون نتیجه دلخواه نمیرسیدم و تازه اون 3 ماه مثلا من 1 سال 2 سال ادامه داده بودم، ولی الان پروسه رو تغییر دادم، الان خیلی مرتب‌تر ترتمیزتره. تو صفحه یه مکس کردم، یه بار وایسادم اینجوری میگم بذار ویدیو تاخیر بخوره ولش، اصلا یه هفته که فقط میخوام استراحت کنم هیچ کاری نکنم and that's totally okay، و یه هفته فقط بشینم فکر کنم ببینم چجوری من میتونم اینو یا بهتر کنم یا اصلا ساده کنم، خیلی کنگوشادی‌تر. اگه من بخوام تنبل‌تر از این باشم، خیلی راحت‌تر از این برسونم این ویدیو رو، چیکار میتونم بکنم؟ و انقدر سریع کلیک خورد، انقدر جواب راحتی رو چشم بود، اصلا انگار اینجوریه که همین چیزی که تو همین ویدیو مطرح کردم، خدا دارم گول میزنم چیکار دارم میکنم، چه بلایی دارم سر خودم میارم. ولی آره این به نظرم بامزه بود، همین تعریف کردن این قضیه و این متن نوشتنه و توجه کنید به این که من تمام ویدیویی که تا الان دادم میشه گفت 80% تقریبا 2 بار متنش چک نشده و پروسه رکورد کردن یه بار باید بگیرم ببینید، انقدر احمقانه است، انقدر حتی تو مخ میتونه باشه واسه یکی، بخاطر اینکه خب تو که داشتی متن مینوشی چرا غلطتو نگرفتی؟ الان خودت نمیفهمی چی نوشتی، خودت نمیفهمی، خودم نمیتونم متن خودم بخوام اینجوری هم که نمونه خوب الان ندارم، حالا بعد بین متن نگاه کنم کلی متن جنومه خب، ولی مثلا متن رو میخونم اول اینجوری هم این لحنش چیه، من اینجوری هم این کلمه که نوشتم چیه، من اینجوری هم کل این جمله از کجا اومده. چون نکته اینه که وقتی من یه سری صحبت میکنم جدا از اینکه خب یه سری تلاش کردم از عمد که صحبتم اینطوری باشه که مثال توش نداشته باشه، مثلا نگم چه میدونم 2 + 2 مساوی 4 بگم و z = x مساوی y برفرض، یه سری صحبت ها اون شکلی کنم، یا خودم به هزار تا چیز چند وجهی مولتی دایمنشنال اوتیسمی و ADHD توری از 6 تا پرسپکتیو مختلف به یک چیز فکر کنم و از همه اونا یک نتیجه در بیارم، فقط یهو نتیجه رو گذاشتم تو متن و مثلا صحبت رو بردم جلو. من اینجوری هم که خب صبر کن ببینم الان من خودم اینو دارم میخونم دقیق متوجه نمیشم که اون کانتکست پوشش چی بوده یا تو چطور به این نتیجه رسیدی، نتیجه میفهمم نتیجه خوبیه اوکی قبول، ولی تو چجوری میخوای اینو توضیح بدی، چجوری میخوای اینو به خاطر بفهمی، خودت الان نمیفهمی چی خوندی. و این باعث میشه که مثلا متن رو من مینویسم، مثلا متن رو مینویسم بعد میخوام رکورد کنم اینجوری هم که اینجا چی نوشتم، و نکتهش اینجاست که یه بار دیگه ریلایز شدم من اینطوری بودم که به خاطر اینکه یه سری جا متن خودم رو توش میمونم در لحظه باز همون تیکر رو فل بده میگم متنی در کار نیست و همون لحظه اینجوری هم که اوکی در رابطه با بیل و پاهاش یه چی فل بداهی یه تیکه بگو که بریم سراغ متن بعدی دیگه، بگو ای خدا نمیخوام اونقدر حالا یکی که به همشون اشاره کنم که آره اینجا ممکنه اینطوری بشه، اینجا متنم اینطوریه، اینجا علامت تعجب زیاد میذارم جدیدن، اسمایل زیاد میذارم برای اینکه لحن متوجه بشم، مثلا تو پرانتز برای خودم می‌نویسم اینجا فلان، کاری ندارم، ولی تعریف کلیت این قضیه به نظرم بامزه بود، گفتم همینطور تعریف کنم دور هم یه چرت پرتی بشنویم و
شما هم اگر درگیری با چه می‌دونم، اگر نویسنده اید با متن نوشتنتون داشتید، اگر کانتنت کریئتورید با کانتنتتون داشتید، کلا اگر چیزی میسازید اون سازتون درگیری خاص و بامزه داشتید، اشاره کردن بهش برام جذابه، میخونم حتما. به عنوان مخاطب هم دوست دارم ببینم واکنشتون کلا چیه به یک سری چیزها و درگیری های احمقانه پیچیده، هر چیزی مربوطه به کریشن. همین، چیز دیگه نمیمونه. مرسی که گوش دادید، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.